سلام علیکم. خسته نباشید. سلامت باشید. شکر خدا. شبکه‌های سنی 4 تا یا 5 تا هستن. الان برای آقای توشابی میگن که حضرت خضر زنده. تا دیروز یه حضرت داشتن، امام زمان زنده. الان حضرت خضر زنده هم دارن، شده 2 تا. 2-3 ماه دیگه 2 تا شبکه دیگه سنی زیاد بشه، این دفعه میشه سومی. 3 تا امام زنده. یواش یواش بیان 4 و 5 تا مثل 12 امامشون. خدا نگهدارتون. عبدالفتاح از ایران. تشکر برادر عزیز آقای عبدالفتاح.